شب هفتم سپتامبر در شهر استار اسکول ولایت بلگراد روسیه دو شهروند تاجیکستان در نزد خوابگاهشان برای اون که با صدای بلند به تاجیکی صحبت میکردند هدف حمله مسلحانه قرار گرفتند. در نتیجه یک جوان تاجیک سال تولدش 2001 در جای حادثه کشته شده. رفیق او سال تولدش 2001 از کتفش تیر خورده است. با اتهام این کشتار یک ساکن استار اسکول سال تولدش 1985 دستگیر شده است. مطبوعات محلی می نویسند که او کارمند MCS بوده در حالت مستی مهاجران تاجیک را تیرپران کرده است. به ضد او با اتهام کشتار و سوء قصد به کشتار باز یک نفر دیگر پرونده جنایتی گشودند. کفیل مقام والی ولایت بلگراد ویاچسلاو گلادکوف در صحیفه‌اش در شبکه فکنتاکت خبر تیرپرانی مرگاور در استار اسکول را تصدیق کرده و گفت قاتل مست بوده است. بنا به فرضیه تفتیشات شب هفتم سپتامبر در محله رژدستوینسکی شهر استار اسکول در نزد کلیسای مولود عیسی مسیح بین یک ساکن 36 ساله که در حالت مستی قرار داشت و رهگذران تصادفی به سبب بلند گپ زدن آنها جنجال شده است. در اوج مناقشه گمان شونده از ماشینش کمان شکاری را گرفته طرف دیگر مناقشه را تیرپران کرده است. در نتیجه یکی از آنها از کتفش تیر خورده، دومی جان باخته است. جوان زخمی را که 23 سال دارد بستری کردند. تیرانداز از جای حادثه فرار کرد ولی مقامات پلیس او را بعد چند ساعت دستگیر کردند. مطبوعات محلی خبر داد که در نزد کلیسا کارمند MCS با مهاجران از تاجیکستان که در یک خوابگاه در آن محله زندگی میکردند مناقشه کردند و یک کارمند مست MCS از ماشینش کمان نو سایگا بیرون کشیده مهاجران را تیرپران کرده است.